فکر میکنی چی باعث میشه که 1000 تا موزیک دقیقاً توی یک گام مشخص ساخته میشن ولی وقتی گوش میکنی کاملا با هم متفاوتن؟ یعنی اصلا حس تکراری بودن بهت نمیده که با خودت بگی خب من اونو شنیدم دیگه، این حال و هوای شبیه به اون داره، من اینو گوش نکنم. من تو ویدیو قبلی چیزای پایه‌ای و اساس تئوری موسیقی رو بهت گفتم. الان میخوام یه پله بزرگ پیشرفته ترت بکنم و انگار از الان دیگه حرفه‌ای بشی. یعنی الان میخوام چیزایی رو بگم که باعث میشه آکوردا و هارمونیایی که میسازی حال و هوای حرفه‌ای‌تر و جدی‌تر و جدیدتری بگیره. ببین ما گفتیم که بین تمام نوت‌ها با نوت بعدی و قبلیش نیم پرده فاصله است. یعنی شما اگر این نوتو داشته باشی با این نوت بعدیش که این نوت سیاه نیم پرده فاصله داره، یا با نوت قبلیش که این نوت سفیده نیم پرده فاصله داره. حالا الان میخوام بهت یه چیز حرفه‌ای‌تر و سریع‌تر رو بگم. دیگه ببینید ما اگه بخوایم با پرده حساب بکنیم طول میکشه. مثلا من به شما میگم آکورد دی ماژور رو بذار، خب شما بیای اینو بذاری بعد بگی نیم یک و نیم دو نیم یک و نیم، این آکورد دی ماژور. حالا ما برای اینکه سریعتر بشه چیکار میکنیم؟ ببین نوتا رو میشمریم، به جای اینکه با پرده حساب بکنیم فاصله‌اش رو حساب بکنیم میشمریم. ببین ما کلا توی هر گام 7 تا نوت داشتیم دیگه، گفتیم توی هر گام 7 تا نوت داریم که میتونیم استفاده بکنیم، 5 تا نوت داریم که توی اون گام نمیتونیم استفاده بکنیم که اینا دیگه متغیره با توجه به گامتون. از این به بعد میشمریم، مثلا میگیم نوت سوم، یا میگیم نوت پنجم، یا میگیم نوت هفتم، نوت ششم، نوت دوم، اوکی؟ یا مثلا میگیم فاصله سوم، فاصله هفتم، این همونه. حالا من اول گفتم نوت که شما براتون راحت باشه، مثلا میگیم فاصله سوم یعنی همون نوت سوم، یا میگیم درجه سوم، اینا همش یکیه. حالا این یعنی چی؟ وقتی میگیم نوت سوم یعنی سومین نوت توی اون گام، یا مثلا میگیم نوت پنجم یا درجه پنجم یعنی پنجمین نوت توی اون گام. این دیگه خیلی راحته، ما کلا 7 تا نوت توی گام داریم. مثلا میگن نوت پنجم پنجمی از اون 7 تا، اوکی؟ یا میگن نوت هفتم هفتمی از اون 7 تا، یا میگن نوت سوم سومی از اون 7 تا. دیگه ما 12 تا نوت رو نمیایم حساب بکنیم بشمریم پرده نیم پرده بریم بالا پایین. ببینید مثلا الان گام من سی ماژوره یا دو ماژوره، اینا رو دیگه امیدوارم حفظ کرده باشین. نوت پنجمش رو اینطوری میشمریم. ببینیم گفتیم پنجمین نوت، اوکی؟ نوت اولش اینه، خود سی از نوت پایه، چون سی ماژوره میشه سی، اگه دی ماژور بود میشد دی، یعنی از دی میشمردیم. حالا الان که ما روی سی ماژوریم از سی میشمریم دیگه مسلما. 1 2 3 4 5 میشه سل. این میشه فاصله پنجم یا نوت پنجم توی گام دو ماژور. پس نکتهش چی بود؟ نکتهش این بود که اگر گام من مثلا لا مینور بود دیگه نوت پنجم هم نمیشد سل، اوکی؟ این پنجم از دوه. مثلا اگه از این بشماریم 1 2 3 4 5 میشد ای. حالا اینو برای چی گفتم؟ برای اینکه شما مثلا میخوای آکورد بذاری، آکورد ماژور، خب دیگه نمیخواد بشمری. آکورد ماژور و مینور فرق نمیکنه، ماژور و مینورش فرمولش اینه، نوت سوم و پنجم، یعنی نوت پایتونه که گذاشتین بعد سومیش و بعد پنجمیش. این که ماژور بشه یا مینور هم خود گام بهت میگه، خیلی راحت. ببین مثلا من میخوام آکوردای این گام دو ماژور رو بذارم، ببین دیگه نشمردم، سریع گذاشتم. چرا؟ فاصله سوم 1 2 3 4 5 تموم، یعنی انگار میشه یکی در میون، اوکی؟ حالا بعدی از نوت دی میخوام بزنم، این که نوت پایه یا نوت تونیکم. بعد نوت بعدی گفتیم سوم میشه این، ببین 1 2 3 اونای تو گام دیگه، من اینو نمیشمرم، اینو میشمرم 1 2 3 خودش رو هم شمردم. بعدیش هم که میشه پنجم، باز ببین 1 2 3 4 5 به همین راحتی. دیگه من نمیام بشمرم، الان ببین تون میزنم. این تمام آکورداییه که من توی گام دو ماژور میتونم داشته باشم. ببین شد چند تا؟ اصولاً باید بشه 7 تا، چون ما 7 تا نوت توی گام داریم، با هر کدوم از این نوت ها ما میتونیم آکورد بسازیم. الان پس اینها شده 7 تا. این آخری هم که تکرار همون اولیه که بهش میگیم اکتاو. ببین مثلا اینو من اصلا نمیتونستم ماژور بذارم، ببین مثلا من میخوام اینو دوباره بذارم، نیم 1 1 و نیم 2 فالش میشه. پس من اصلا نمیتونم
ای ماژور داشته باشم، مجبورم که ای مینور داشته باشم. من توی گام دو ماژور نمیتونم ای ماژور داشته باشم، فقط ای مینور دارم. به همین راحتی دیگه نمیخواد فکر کنی حساب بکنی. پس این شد فواصل حرفه‌ای ترش. از این به بعد اینطوری کار میکنیم، نه که اون پرده کاربردی نباشه، پرده کاربردیه. مثلا ما میخوایم همه اینا رو نیم پرده بیاریم پایین، نیم پرده ببریم بالا، یا فلان نوت رو نیم پرده ببر بالا، نیم پرده بیار پایین. اینا هستش، همیشه باهاتون هست. حالا این آکوردایی که الان گذاشتم ترکیبی از ماژورا و مینورا. ببین اولی شده سی ماژور، دومی شده دی مینور، بعدی شده ای مینور دوباره، بعد شده اف ماژور، جی ماژور، ای مینور، بی. ببین این نه مینور نه ماژور، به این میگن دیمینیشت. آخریش هم که دوباره همون اولیه که بود سی ماژور. چرا ما اینو میگیم دیمینیشت؟ چون نه ماژور نه مینور، اسمی براش نبوده گذاشتیم دیمینیشت. ببین 1.5 پرده 1.5 پرده، ما تو ماژور و مینور یا 1.5 بود 2 پرده، یا 2 1.5، یعنی فقط اینا جابجا میشد. این جفتش 1.5. الان اگر من اینو یه پرده ببرم بالا میشه آکوردای گام دی ماژور. ببین همه اینا مال دی ماژوره، ولی من الان چون پیشفرض افل استادیوم روی دو ماژوره، این رفتن توی نوتای سیاه. حالا این آکوردا هر کدوم یه اسمی داره. ببین ما گفتیم فاصله دیگه، هفتمین نوت توی یک گام میشه فاصله هفتم، یا پنجمین نوت توی یک گام میشه فاصله پنجم، یا ششمین میشه فاصله ششم. اوکی، همه ایناها رو ما همونطوری میشماریم. این اولی با سی شروع شده دیگه، آکوردم میشه آکورد اوله، دومی میشه آکورد دوم، آکورد سوم، چهارم، پنجم، ششم، هفتم، هشتم. یعنی اگر یکی گفت آکورد پنجم، سری میای این آکورد، نوت پنجم تو در نظر میگیری، آکوردش رو میسازی. اگه یکی گفت آکورد هفتم، نوت هفتم تو در نظر میگیری، هفتم توی گام، آکوردش رو میسازی. به همین راحتی برای این عدد گذاشتن که یکمی راحت‌تر باشه. حالا جلوتر بهتون میگم شماره گذاریشون هم با اعداد رومیه، یعنی معروفه، با اعداد رومی میشمرنشون. هر کدومشون یه اسمی هم داره. دقت کنید هر کدوم از این آکوردا رو نمیگم، این آکورد ممکنه مثلا اینجا باشه، ببین ممکنه اینجا باشه، بازم اسمش همونه. کلا ما آکورد اولو براش اسم گذاشتیم، آکورد دوم اسم گذاشتیم توی هر گامی. مثلا اولی رو میگن تونیک، اسم آکوردش رو میگن تونیک. آکورد اول تونیک، آکورد دوم میگن سوپر تونیک، آکورد سوم میگن میدینت. حالا من این اسماشو براتون اینجا مینویسم، میتونید اونا رو هم حفظ بکنید. حالا برای همین اول لازم نیست، ولی به مرور سعی کنید اونها رو هم حفظ کنید، خیلی به دردتون میخوره. مثلا خیلی جا آموزش میبینید، یا بعدن که حرفه‌ای میشید خیلی جاها اینا به دردتون میخوره. حالا مثلا یکی به شما میگه آکورد پنجمو بذار، خب شما میای توی گام دیگه، قرار نیست بیای اینا همه رو بذاری بعد بشماری بیای به پنجمی برسی بگی خب آکورد پنجم میشه مثلا سول ماژور. اوکی، حالا توی این گام من میشه سول ماژور. اینطوری که طول میکشه. شما میای توی گامت، مثلا الان گامم دو ماژور بود دیگه، پنجمین نوت رو انتخاب میکنی، همونه. ببین 1 2 3 4 5 میشه سول. میای اینو میذاری فاصله سوم، فاصله پنجم، این شد سول ماژور. یکی میگه آکورد هفتمو بذار مثلا، خب 1 2 3 4 5 6 7 میشه بی، اینو میذاری بعدم آکوردش رو میذاری، تموم شد رفت. به همین راحتی. حالا اینا به چه دردی میخوره؟ این همون جاییه که باعث میشه شما سرعتتون بره بالاتر، حرفه‌ای تر بشید و گاید داشته باشید توی آکورداتون، یه راهنمایی داشته باشید. شما میتونی بیای اینا رو بچینی. حالا مثلا برای اول موزیک خیلی ها میگن ما ایده نداریم گاممون چی باشه، آکوردامون رو چطوری بچینیم، اون توالی آکوردامون چی باشه. اینا همه رو بچینی، بعد بیای اینجا آلتو نگه داری توی افل استودیو با کلیک راست. ببین ایناها رو پشت سر هم پلی کنی، ببینی کدوم میخوره. مثلا یه ترتیبی که باحال من خودم خیلی دوست دارم اینه. ببین 4 5 6 1. اوکی، 4 5 6 1. چرا؟ نگاه 1 2 3 4، چهارمین آکورد، پنجمین آکورد، ششمین آکورد و اولی. این همینه. ببین این دقیقاً همینه. حالا مثلا الان یکی اومده به من گفته آکوردای 1 3 6 4 رو بذار. من اینو دیگه میرم توی یک پترن دیگه، 1 3 6 4 دیگه اونها رو من ندارم. خب میخوام خودم بذارم 1 3 6 4 توی گام دو ماژور، همین گامی که ما داریم اینجا. ببین گفته 1 یعنی آکورد اولمون. آکورد اول یعنی از نوت اول گاممون شروع میشه. نوت اول گاممون 2. بعدی که گفته 3 میشه 1 2 3 میشه ای. بعدیش گفته 6 3 4 5 6. بعدی هم که گفته بود 4 میشه ای. ببین این 3 بود این 4 دیگه، یعنی لازم نیست شما هی از برگردی از نوت پایت بشماری. حالا اینو پلی میکنیم ببینیم.
خب حالا اینو میایم آکورداشو میذاریم، یعنی فواصلشو میذاریم. گفتیم فواصلش میشه سوم پنجم، سوم پنجم، سوم پنجم، سوم پنجم. اینا رو ولوسیتیاش هم میانم پایین‌تر که نرمتر صدای بهتری بده. یه اکتاو میبرم بالا. به همین راحتی، یعنی من دقیقاً اون چیزی که اون طرف بهم گفت و سریع پیاده کردم. حالا یه مثال دیگه، مثلا یکی میاد میگه ترتیب 4 5 4 1 رو پیاده کن. خب اینم یکی از اون ترتیبای مهمه. گفتیم 4 5 1، 4 5 4 1. اوکی، میشماریم 1 2 3 4 اولین نوت، بعدی 5 دیگه نمیخواد بشماریم، نوت بعدیش میشه 5، بعدی دوباره 4، بعدی هم که یک نوت اصلیمون. خب این شد نوت‌های پایمون. حالا آکورداشو میذاریم. سوم پنجم، سوم پنجم، فاصله سوم پنجم. ببین 1 2 3 4 5، دوباره سوم پنجم، دوباره هم سوم پنجم. حالا بشنویم. به همین راحتی. اینم یه چیزیه. حالا ببینیم ما الان این آکوردامونو که گوش میکنیم خیلی لاغرن، حجم ندارن. ما یه چیزی داریم به اسم نوت بیس، خب که میاد یه اکتاف پایین‌تر. میایم این نوت‌های پایمون، یعنی فاصله یکم، خب این فاصله سوم بود، این پنجم دیگه، این یکم، اینها رو سلکت میکنیم مال همه آکوردامونو. شیفت رو نگه میدارم، کلیک چپ یه کپی میگیره، یه اکتاف پایین‌ترش رو میذارم. حالا بشنویم. میبینی که حجمش بیشتر شد و قشنگتر شد. معمولا همین نوت پایه. حالا یه چیز دیگه، این خیلی باحاله، من خودم اینو خیلی دوست دارم. یه چیزی داریم به اسم معکوس کردن. همین معکوس کردن خودش باعث میشه شما خیلی هارمونیاتون تغییر بکنه، حال و هوای متنوعی بگیره. یعنی دقیقاً همین آکورد وقتی معکوس میشه یه کمی متفاوته. باز معکوسش در کنار این یکی دیگه یه حال دیگه ای داره. باز مثلا اینم معکوس میشه در کنار اون یکی، کلا اصلا خیلی باحاله. حالا چطوری معکوس کنیم؟ ببین خیلی راحته. ما دو مرحله معکوس داریم. ببین اولین مرحله اینه. معکوس یعنی چی؟ یعنی این نوتا یه اکتاو یا برن بالا یا بیان پایین. اوکی، یعنی اینا رو ما هایی بالا پایین میکنیم نوتا رو. مثلا این نوت فا رو که نوت پایم هست من انتخاب میکنم، یه اکتاو میدم بالا. این الان یک مرحله معکوس شد، یعنی شد معکوس اول. حالا بشنویم. اول چطوری بود؟ مسلما الان صدای وسیع تری داره، خب ولی ما الان دارم مثال میزنم. معمولا ما نوت‌های آکورد رو به همدیگه نزدیک میکنیم، به آکوردهای قبلی و بعدیش. حالا این یکی رو یکی دیگه باز میبرم بالا، این شد معکوس دوم، یعنی کلا این آکوردمون چرخید. ببین دقیقاً همون آکوردها، چون نوتاش دقیقاً همونه ولی معکوس شده. یه نکته ریزی هم که بهتون بگم، شما میتونید به جای اینکه اون دوتا رو ببرید بالا، اینو یکی بیارید پایین. دقیقاً همون اتفاقه، انگار اینم الان دوباره دو مرحله معکوس شده. اینجا من میخوام اینها رو با توجه به همین قضیه معکوس، یعنی با استفاده از معکوس کردن، بیام این آکوردامو مرتب تر کنم که قشنگتر باشن در کنار هم. الان بشنویم. خب مثلا من این نوتو میام انتخاب میکنم، یکی میارم پایین. حالا ببینیم. اوکی، یا مثلا این دوتا آکوردمون چون یکیه میتونم اینو یکی بیارم بالا که حس متنوعی بده، یا به جای اینکه اینو یکی بیارم بالا اینو یکی بیارم پایین. ببینیم. اوکی، یا مثلا این یکی رو یکی ببرم بالا. ببینیم. میبینی کلن انگار حسش داره عوض میشه، با اینکه دقیقاً همون نوت‌های ما داریم با استفاده از معکوس کردن و جابجا کردن نوت‌ها هارمونی‌های متفاوتی به وجود میاریم. یعنی دقیقاً شما توی یک توالی آکورد، توی یک گام دارید با همون نوت‌ها بازی میکنید و
حس‌های جدیدتری به وجود میارید. این خیلی باحاله. حالا چرا میگیم معمولا این نوتا رو به هم نزدیک میکنین؟ چون وقتی به هم نزدیکترن صدای بهتری میدن نوتا. اینطوری که یه آکورد خیلی نوتای بالا داشته باشه یا یه آکورد خیلی نوتای پایین، این فراز و نشیبش خیلی زیاد میشه و چه توی میکس چه برای شنونده زیاد قشنگ نیستش، انگار منسجم نیستش، هی داره خیلی میره بالا خیلی میاد پایین. به همین دلیل ما اینا رو معکوس میکنیم یا تکنیک‌های مختلف که اینها منسجم‌تر باشن و حس بهتری رو در کنار هم منتقل بکنن. حالا من اینها رو برمیگردونم به حالت اولش. ببین این که درسته حالت اولشه، ما فا ماژور داشتیم، درسته، اینو ما معکوس کردیم برمیگردونیم، این حالت اولشه، ولی اینو باز معکوس کردیم چون ترکیبمون 4 5 4 1 بود دیگه، این بعد 1 باشه. خیلی خوب. حالا میخوام بهتون چند تا آکورد جدید یاد بدم که خیلی راحته، اصلا هم سخت نیست، ولی کارتون رو از این رو به اون رو میکنه. کلا میتونید چیزای جدیدتری بسازید، خیلی انگار از مبتدی به حرفه‌ای تبدیل میشید، یهو حرفه‌ای میشید. ببینید ما تا الان هر چی داشتیم ماژور و مینور بوده، این ماژوره، این ماژوره، اینم ماژوره، اینم ماژوره، اینا که اصلا همش ماژور. واسه همینم حالت شاد و امید به زندگی داشت توش، کلا حس خوبی داشت. حالا ببینید ما گفتیم ماژور چطوری اصلا کلا ماژور و مینور چطوری ساخته میشن. نوت اولو میذاریم، فاصله سوم و پنجم. ببین نوت اول، فاصله سوم و پنجم، نوت اول، فاصله سوم و پنجم. اینم که گفتیم دیگه، 1 2 3 4 5، یعنی سوم و پنجم رو گذاشتیم. حالا شما بیا هفتم هم بذار، این میشه آکورد جدید، بهش میگن آکورد 7 یا 7. ببین حالا شما میتونی اینو برای همش بذاری. ببین میبینی من دیگه نمیشمرم چون یکی بعدش میشه فاصله ششم، بعدش میشه فاصله هفتم. این مشکیارم یعنی سیاهارم کار ندارم کلا. حالا برای که بهتون ثابت بکنم، ببین 1 2 3 4 5 6 7، این شد فاصله هفتم. حالا از این یکی 1 2 3 4 5 6 7، ببین میشه فا. حالا شما به همین ترتیب میتونی بری، یا حالا تو پرانتز اینش هم بگم، ببین میتونی بیا این ای رو اینجا بذاری، یعنی نوت قبلیش، نوت قبلیش ببین فا همونه، یا نوت قبلیش، نوت قبلیش هم میشه همون فاصله هفتم، فقط یه اکتاو اومده پایینتر، فرقی نمیکنه. حالا پلی کنیم ببینیم. به نظرم خیلی خوب شد اولی، ولی دومی رو زیاد حال نمیکنم. اینو میام یکی میارم پایین ببینیم چی میشه. اینو ور میدارم، به نظرم قشنگ نیست. اینو هم بر میدارم چون اولی بود، یا نه بذار باشه، زیاد قشنگ نمیشه. آخری چی؟ اینو میتونیم مثلا این سی رو بیایم یه اکتاو بدیم بالا ببینیم چی میشه. یا مثلا میتونیم ای رو یه اکتاو بدیم بالا. اینو هم میام میذارم، اینو هم یکی میدم بالا ببینیم چی میشه. الان به نظرم قشنگ شد. پس این شد آکورد 7. چرا میگن 7؟ چون شما میای فاصله چهارم هم ببخشید فاصله هفتم هم بهش اضافه میکنیم. بهش 4 صدایی هم میگن. چرا؟ چون توش 4 تا نوت به کار رفته. یه آکورد دیگه آکورد 9، اینم اصلا باز کاری نداره. شما میای نوت بعدیشو هم میذاری فاصله 9. ببین باز یکی فاصله بعدی، بعد بقیه‌اش هم میشه. ببین حالت سبکای جاز میگیره یکم. ببینید حالا من اینو نهمش میشه این. چرا این؟ ببینید ما نوت پایمون سیه دیگه. خب این حالا من معکوسش کردم آوردم بالا، ولی در کل نهم میشه همون فاصله دوم. یه سوالی که ممکنه براتون پیش بیاد، گفتم ما 7 تا نوت بیشتر نداریم توی یک گام، پس فاصله نهم چطوریه؟ ببینید فاصله نهمتون یکی از همون نوتاییه که توی گامتون هست، نوت دوم شما در است. یعنی ببین مثلا این دقیقاً اینه، ایه. ببین ای یا جی. ببین حالا پلی کنیم ببینیم. اینو من دوست دارم بیاد پایین.
خب این آخری هم به نظرم قشنگ شد. خیلی خب، دیدید که ما چقدر راحت 2 تا آکورد جدیدم داریم استفاده میکنیم. یه نکته بگم، یه وقت هست ما هفتم رو استفاده نمی کنیم و نهم رو استفاده میکنیم، اون میشه add 9، یعنی دیگه آکورد 9 نیست، چون 9 به معنی اینه که 5 تا نوت همزمان باشن، 5 صدایی باشه. ببینید 1 2 3 4 5. اوکی، اگر ما اینو حذف بکنیم دیگه میشه 4 صدایی، پس نمیشه بهش بگیم 9، میشه add 9. حالا شما میتونید بیایید فاصله 11 هم بذاری، فاصله 13 هم بذاری، محدودیتی نیستش. به این میگن 6 صدایی، به این میگن 7 صدایی. ببین، ولی دیگه این خیلی شلوغ میشه. استانداردش دیگه معمولا از 5 تا نوت بیشتر نشه، یعنی من خودم تجربی 5 تا نوت بیشتر نمیذارمش، چون خیلی شلوغ میشه. البته بستگی داره، مثلا اگر گیتار الکتریک باشه 3 تا نوت هم نباید باشه، باید 2 تا نوت باشه، چون صداش خیلی بد میشه. این از این. نکتهش چی بود؟ ببینید مثلا این همین فاصله دومه، ببین فرقی نمیکنه. اینا رو دیگه معکوس کنید، ببرید بالا بیارید پایین، ببینید چطوری قشنگتر میشه. اگر هر جاش احساس میکنید گیج شدید، استاپ کنید، برید تمرین کنید یا بزنی عقب، دوباره ببینی. این خیلی مهمه، چون اگر دفعه اول باشه، من هر چقدر ساده بگم یا به هر روشی بگم، اولش هر چیزی ممکنه گیج کننده باشه. با دقت تمام گوش کن و اگر احساس میکنی گیج شدی استاپ کن، بعداً بقیه‌شو ببین. خب حالا ما اینو میریم کلا یک پترن جدید میارم. میخوام یه نکته بهتون بگم، ما 2 تا آکورد دیگه هم داریم به اسم ساسپند، اوکی، یا مخففش میگن ساس. ببینید ما ماژور و مینور داشتیم دیگه، این میشه ماژور، این میشه مینور. به این نوت‌های سیاه دیگه کار نگیرید، من الان به گام کار ندارم. تفاوت این دوتا چیه؟ ببینید این نوت وسطشون، خب این نوت بیاد پایین میشه مینور، بیاد بالا میشه ماژور. اوکی، حالا اون دوتا آکوردی که گفتم چیه؟ ما یه وقت هست میایم فاصله 4مون رو میذاریم. ببین دیگه اینو پاک میکنیم، نکتهش اینه، اینو پاک میکنی، اینو میذاری. چی شد؟ ببین 1 2 3 4، این میشه ساس 4. یه وقت هست میایم فاصله دوم رو میذاریم، این میشه ساس 2. به همین راحتی. این دیگه ماژور و مینور نداره، یعنی ما ساس ماژور فلان 4 نداریم. چرا؟ چون ما گفتیم نکته ماژور و مینور اینه که این اینجا باشه یا اینجا، یعنی همون نیم پرده. گفتیم ماژور 2 پرده بعد 1 کنیم، مینور 1 کنیم بعد 2. این الان نیم پرده میاد پایین میشه سی مینور، نیم پرده میره بالا میشه سی ماژور. ولی وقتی ما اینا رو نداریم، این دوتا هیچ تفاوتی با هم ندارن. این میشه ساس 4، این میشه ساس 2. یعنی ما میگیم سی ساس 2 یا سی ساس 4، اینطوری صدا میکنیم. یا مثلا این دیگه برای این که باز فکر نکنید فقط برای اون نوته، ببین مثلا میام رو سل، الان این شد سل ساس 4، این شد لا ساس 4، این یکی شد دی ساس 4. یه نکته دیگه هم بگم، اینا چون ساده میگم، یعنی چون واقعا اصلا کاری نداره، یه چیز داریم به اسم ترانسپوز کردن، یعنی ما میایم تغییر میدیم گامو که ببینیم چه گامی بهتره. ببینید شما هنوز موزیکو نساختین یا وکال ندارید، موزیکتون بی کلامه، آزادید که هر گامی که دوست دارید انتخاب بکنید. خب مثلا الان من اینجا اومدم توی گام دو ماژور دارم میسازم، خب ولی میتونم اینو بیام جابجا کنم، توی گامای دیگه هم امتحان بکنم. الان نیم پرده اومدم پایین، دو ماژور بود شد بی ماژور. حالا تو این بشنوم ببینم چطوریه. خب اینو مثلا زیاد دوست نداشتم، باز مثلا میام توی اینم دوست ندارم مثلا الان. ترانسپوز یعنی همین که همه این آکوردها رو جابجا بکنی، یعنی داری گامو تغییر میدی. به همین راحتی تمام فواصل همونه، آکوردها یکیه، فرمول همونه، 4 5 4 1 بود و هیچ تغییری نمیکنه، فقط دارید گامو تغییر میدید. اون گامی که توش فکر میکنید آکورداتون قشنگتر، حس بهتری داره، تو اون کارو استارت میزنید. همین. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه، مطمئنم که هست اگر خوب ببینید و سعی کنید که تئوری رو، الان این ویدیو دیگه شما رو حرفه‌ای تر میکنه. من سعی میکنم خیلی ساده بگم همه چی رو، به همین دلیل شاید خیلی از چیزایی که تخصصی هست رو دارم حذف میکنم و چیزای
مهمتر رو به جاش بیشتر توضیح میدم. تو ویدیو قبلی هم بهتون گفتم اگر میخواید خیلی تخصصی یاد بگیرید موسیقی رو، حتما یا باید استاد بگیرید یا یه کتاب موسیقی بگیرید که به طور تخصصی کامل یاد بگیرید. چون من وقتی دارم ساده میگم، اون طوری که شما میخواید موزیک بسازید و چیزایی که لازم دارید و خیلی به دردتون میخوره رو به ساده ترین زبون دارم بهتون میگم. نمیخوام خیلی سخت و پیچیده بشه، چون اساتید دیگه هستن توی اینترنت، تو یوتیوب، تو آپارات، همه جا که اومدن تئوری موسیقی رو کامل گفتن و شما اگر میخواید اونطوری یاد بگیرید میتونید اونها رو ببینید یا همونی که گفتم استاد بگیرید و یا کتاب بگیرید. خیلی خب، دمتون گرم که این ویدیو رو دیدید. امیدوارم که به دردتون خورده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. من برای این ویدیوها خیلی دارم زحمت میکشم. واقعا قبل از اینکه ویدیو رو بگیرم کلی میشینم فکر میکنم چطوری بگم، به چه ترتیبی بگم. مثلا اول اینو بگم بعد ممکنه گیج بشی، بعد ممکنه اینو یا مثلا این مطلب رو الان نگم تو ویدیو بعدی بگم. خیلی وقت میذارم برای ساخت آموزش‌ها. کلا آموزش ساختن خیلی سخت‌تر نسبت به ویدیوهای معمولی که حالا هستش و زیاده. مثلا می‌بینی خیلی روزانه ویدیو میذارن چون ساده تره، ولی آموزش چون بعد فکر کنی ببینی اون کسی که داره آموزش میبینه همینطوری نمیشه همه چی رو بهش بگی، بعد فکر کنی که خودتو بذاری جای اون ببینید چطوری بگی بهتر، یعنی اون چی الان لازم داره. به هر حال حمایت بکنید هر ویدیو آموزشی که هست توی یوتیوب، چه موسیقیه، چه عکاسیه، چه پیریمی، هر چی که هست کمک کنید که انگیزه باشه که آموزش بسازیم و همین آموزش یوتیوب رو ببریم بالا. خیلی خب، دمتون گرم که این ویدیو رو دیدید. تا ویدیو بعدی میبینمتون.